با شنیدن اسم هارمن کاردن یاد اسپیکر و طراحی‌های خاصش میفته، اما این بار یه هندزفری تولید کرده با قیمتی که خیلی بالا نیست و تو بازه 2 میلیون قرار میگیره. حالا سوالی که پیش میاد اینه که هارمن تونسته تو این قیمت هم کیفیت خودش رو داشته باشه یا نه. سلام میلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. میخوایم یه هندزفری گردنی بررسی کنیم از برند هارمن کاردن. اسم هندزفری فلای بلوتوثه و باید بهتون بگم که عجیبه، با اینکه هارمن خیلی برند شناخته شده یه توی صدا، ولی همیشه اسپیکر تولید میکنه و تعداد هندزفری یا هدفون که تولید میکنه خیلی کمن. جمعاً 3 تا هدفون یا هندزفری داره، یه دونه اووریر، یه دونه TWS و الانم که هندزفری گردنش اینجاست. اون 2 تا مدل دیگه‌شون قیمت‌های بالایی داشتن و پرچمدار بودن. اما نکته عجیب راجع به این هندزفری گردنی اینه که تو بازه قیمتی خیلی معمولی قرار میگیره و تقریبا 2 میلیون و 500 قیمتشه. اینکه هارمن باشه و فقط یه هندزفری گردنی داشته باشه ولی بیاد قیمت اونو تقریبا میان رده در نظر بگیره خیلی عجیبه. حالا تو این ویدیو باید کامل بررسی کنیم ببینیم انتظارات ما رو از هارمن میتونه برآورده کنه یا نه. ولی ازتون میخوام همین الان استاپ کنید، کانال هیلاتل رو سابسکرایب کنید و ویدیوهایی که در رابطه با بررسی کلی گجت و هندزفری و اسپیکر هست و حتما تو کانال ما ببینید. از طراحی هندزفری شروع کنیم. چیزای خیلی کوچیکی داره که جذابه و نشون میده که هارمنه. مثلا روی این قسمت ایرفونا یه تیکه چرم استفاده شده یا طرح چرمه کنار اون دایره کروم رنگی که دورش گرفته. وقتی رو گوشتون میذارید یه استایل کلاسیک متفاوت از بقیه هندزفری بازار حتما بهتون میده. سیمی که استفاده شده یه لایه کنفی مقاوم اومده روش اضافه کرده تا اینکه اولا گره های کور نخوره، دوم مقاومت و محافظت از سیم داخلی بیشتر بشه و اینطوری کمک بکنه که یه کار نکنید که هندزفری گردنیتون قطع بشه سیمش. یه گیره خیلی کوچیک داره که میتونید اون قسمتی که در از پشت گردنتون سیم جمع میشه رو تنظیم بکنید. جالبه که لوگو هارمن این خطر اومده روی این تیکه گذاشته و این چیز خیلی ساده ایه ولی به درد بخوره. خیلی از هندزفری‌ها عجیبه که همین چیز ساده رو ندارن و واقعا نمیدونم چرا. و دیدید احتمالاً سیم یه طرف مثلا بلند و آویزون وای میسه یا وقتی طرف میخواد اینا رو به هم وصل بکنه اصلا کج وای میسه که این به خاطر اینه که سیمو نمیتونه تنظیم بکنه. خود ایرفونا به صورت آهنربایی میتونن به هم دیگه وصل بشن ولی بعدش اینه که با جدا کردنشون نمیتونید انسر داشته باشید، یعنی نمیتونید تلفنتون رو جواب بدید. اگه این قابلیت رو اضافه میکرد خیلی کاربردی تره. چون اون قسمت تلمانند یا اون پلاستیک ضخیمی که دور گردن قرار میگیره رو نداره، در نتیجه خیلی سبکتر شده. وزنش شده 17 گرم و این کمک میکنه که آزادی عمل خیلی خوبی داشته باشید وقتی رو گردنتون کلا حسش نکنید. البته خب استایل قرارگیریش هم نسبت به اونا که تل دارن کمی متفاوت. فقط یه قسمت داره که روی همینجا اومده دکمه ها رو کار گذاشته، جنسش پلاستیکی و جالبه که پلاستیکش خیلی به نظر متریال مناسبی نداره و لوگو هارمن کاردن یا اسم هارمن کاردن بهتر بگم که اینجا اومده طراحی شده و نقره‌ای هک شده. یه نکته مثبت دیگه تو طراحیش توری فلزیه که اینجا استفاده کرده که نسبت به توریای پارچه‌ای یا توریایی که پلاستیکی ان دوام بیشتری داره و خوشگل‌تر هم هست. یه چیز عجیب منفی روی هندزفری پورت میکرو یو اس پی که هارمن روش گذاشته. نشون دهنده اینه که اصلا به فکر اینکه بروز باشه نیست و خیلی اصرار داره که همونطوری که دلش میخواد بره جلو. خب پورت میکرو یو اس پی باعث شده این هندزفری 2 ساعت طول بکشه شارژ شه. اون قابلیت فست شارژ رو نداره و کلا هم پلی تایمش 8 ساعته. 8 ساعت زمان کمی نیست، ولی اینکه 2 ساعت طول بکشه شارژ شه برای اینکه 8 ساعت پلی تایم داشته باشیم این زمان بدی. روی این پورت میکرو یو اس پی در پوش گذاشته، هم من نبینمش که میکرو یو اس پی ناراحت نشم، همین که آی پی ایکس 5 یعنی استاندارد مقاومت در مقابل رطوبت رو بتونه داشته باشه و خیالتون راحت بشه که اگه موقع عرق کردن یا مثلا موقع راه رفتن بارونی چیزی اومد این هندزفریتون خراب نشه. برای بررسی کیفیت صدا باید بازه قیمتی محصول رو در نظر بگیریم و با این دید بریم تو بررسی کیفیت صدا. یه هندزفری میان رده 2 میلیون و نیمی، یه هندزفری که کیفیت صداش مناسبه. اولین بار که رو گوشم گذاشتم صدای بلندی داشت. بلندیش در حدی نیست که به گوشتون آسیب بزنه و نیاز باشه که شما صدا رو یه لول کمتر بکنید، چون این برندا روی درس حساسیت شنوایی شما هم دارن مانور میدن و میخوان که اون آسیبی نبینه. پس یه بلندی مناسبه که هم میتونه رضایت شما رو داشته باشه هم به گوشتون آسیبی نزنه. مسئله بعدی تفکیک صداست. اینکه بتونید صدا رو جذاب بشنوید، توی پخش موزیک و توی صدای خواننده صدا واسهتون دلنشین باشه و احساس کنید که تو موزیک‌های شلوغ همه قسمت‌های صدا رو دارید جزء به جزء با کیفیت بالا میشنوید که تونسته تا حد زیادی از پس این کار بر بیاد و هندزفری که کیفیت مناسبی داره. اما در مورد بیس
بیس خیلی عمیق یا خیلی نرم نیست، مخصوصا اینکه انتظار داریم هارمن یه بیس تخصصی داشته باشه، ولی این انتظار من تو بیس برآورده نشد. اما از اون باید بگم بیس پر انرژی داره و قشنگ میتونه که کارو در بیاره. از کیفیت موزیک یا پخش موسیقی خارج بشیم، بریم تو بخش کیفیت مکالمه. خیلی مهمه که این قسمتی که میکروفون روش کار شده رو شما جای درست قرار بدید. یعنی اگه سیم رو خیلی کوتاه بکنید و این خیلی عقب قرار بگیره، مطمئنا صدای شما خوب انتقال پیدا نمیکنه. پس خیلی نیازه که این نزدیک دهانتون باشه تا صدای شما رو خوب بتونه انتقال بده، چون جای فیزیکی میکروفون و فاصلهش تا دهان شما مهمترین نکته‌ایه که داره. حالا اگه جاش مناسب باشه میتونه صدای شما رو با کیفیت انتقال بده. جزئیات و مشخصاتش رو تا اینجا بررسی کردیم و دیگه باید کم کم برسیم به یه جمع‌بندی، ببینیم ارزش خرید مناسبی داره یا نه، با توجه به اینکه برند هارمن تونسته انتظارات منو برآورده بکنه یا نه، که الان وقتش. بذارید یه لیستی از نقاط ضعفی که توش دیدم اول بهتون بگم. وصل شدن به اپلیکیشن که به تبع اون نتیجهش میشه نداشتن اکولایزرهای مختلف، نداشتن آپشن نویز کنسلینگ که به تبع اون مودهای مختلف صدا ندارید و فقط تو یه مود میتونید بشنوید. قضیه شارژ و پورت میکرو یو اس بیش هم که بهتون گفتم. اما نکات مثبتش چیا بود؟ یکی طراحی بود که خیلی جذاب بود. دومین مسئله سبک بودن بود و سومین مسئله که از همه مهمتره باز به نظرم قیمتشه. قیمت 2,500,000 نکته مثبت این هندزفری. این لیست نقاط ضعف و نقاط مثبت رو کنار هم دیگه هم بذاریم، بازم نتیجه گیری من اینه که ارزش خرید مناسبی داره و به خاطر اینکه اون کفه قیمتش همچنان میچربه و باعث میشه که ارزش خریدش بره بالا. البته در نظر بگیرید که هندزفری گردنی نسبت به هندزفری TWS خیلی آپشناشون کمتر شده و دیگه خیلی سادن و به نظرم اگه یک کسی بخواد هندزفری پرچمدار بخره، نمیتونه تو مدل‌های گردنی اصلا یه هندزفری خیلی خفن پیدا کنه. اما یه چیزی تو دلم مونده که باید بهتون بگم. همه چیزایی که بهتون گفتم فارغ از اسم برند بود و خود محصول رو بررسی کردم. اما اسم برند که میاد روش، انتظارات میره بالاتر. هارمن کاردن باید یه هندزفری با کیفیت تر میساخت. باید هندزفری میساخت که وقتی رو گوشم میذارم و صداشو گوش میکنم بگم آره این صدای هارمنه، بدون که حتی دیده باشمش. صدای امضا شده هارمن رو نمیشنوم تو این هندزفری و این به نظر من نقطه ضعفشه. اومده یه هندزفری میان رده بزنه، ولی لزومی نداشت هارمن بیاد این کارو کنه. میتونست یه گردنی خیلی خفن با قیمت بالاتر و با کیفیت صدای خفن‌تر بزنه، ولی این کارو نکرده و این تنها چیزیه که منو یک کمی دلسرد میکنه و دوست داشتم این هندزفری رو تست کنم ولی برندش هارمن نباشه، یه برند دیگه داشته باشه، شیائومی باشه، سامسونگ باشه، سونی باشه، ولی هارمن نباشه. به نظر شما یه برند معروف همه محصولاتش رو باید با کیفیت و گرون قیمت تولید بکنه یا اینکه نه ترجیح میده یه برند معروف بتونه تو محصولات میان رده هم محصولی داشته باشه و اینطوری بازار بیشتری بگیره؟ اینو حتما واسه ما کامنت بذارید. دمتون گرم ویدیو رو تا اینجا دیدید. ما خیلی خوشحال میشیم، خیلی ذوق میکنیم وقتی شما لایک میکنید و نظراتتون رو واسه ما مینویسید.